فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. و همچنین بیننده دیگر در رابطه با تعامل و برخورد با حیوانات پرسیدن و این سوالشون اینجوری است که پرسیدن که اگر شخصی به یک حیوان اهلی مثل سگ نان بده گناه داره یا نه؟ فکر کنم علت ایجاد این سوالش در ذهنشون این بوده که احترام نان باشه که اگر کسی این نان رو به سگ بده، چون که تعامل نیک با هر حیوان از اسلام واقعا اسلاف انسان ستوده شده. نظر شما در این رابطه چی است که کسی به سگ نان بده طبق سوال ایشون گناه داری یا خیر؟ حدیث در صحیح بخاری و دیگر کتاب‌های حدیثی هست که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم می‌فرمایند که فی کل کبد حر اجر، در هر جگری تر اجر است، یعنی در تر ساختن و سیراب ساختن هر زیرو درست در او برای انسان ثواب هست. سیراب ساختن و درسته، هم شامل این سیر ساختن هر دویش درست شامل هر دو میشه، هر دویش چیز میشه. پس آب هم نعمتی بزرگتر از بالاتر از نعمت نان هست. دقیقاً. واسه وقتی که در آب ثواب داره، آب دادن برای حیوان و برای سگ و دیگر حیوانات، در مجموع حیوانات ثواب دارد، خوراک دادن اونها هم ثواب دارد. و حتی در بعض احادیث آمده که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که زن گناهگاری بود در اثر ترحم بر سگ که او بسیار در حالتی بسیار بدی بود از اثر تشنگی، با او آب داد، الله تبارک و تعالی گناه او را بخشید در بدل رحمی که با او کرده بود، با او حیوان کرده بود. پس ترحم بر حیوانات و اهتمام به آب دادن و نان دادن از اونها نه تنها گناه ندارد بلکه ثواب دارد.